با هم یه سالاد سالم، رنگی و فوق‌العاده خوشمزه درست کنیم که شب یلدا همه رو مات و مبهوت کنه. تا آخر ویدیو با من باش تا این شاهکار شب یلدا رو با هم بسازیم. اول بیایم موادمون رو آماده کنیم. کلم قرمز رو رشته‌ای خورد کن. گردوها رو خورد کن طوری باشه که زیر دندون بیاد و یه حس کرانچی به سالاد بده. هویج رو با رنده درشت رنده کن و بعد پیازچه ها رو نیم سانتی و شوید رو ریز خورد کن. سبزی عطر خوبی به سالاد میده. حالا بریم سراغ لبوهامون. لبوهایی رو که پخته بودی با رنده درشت رنده کن و حالا همه مواد آماده شد، بذارشون کنار. نوبت آماده کردن سس هست. بریم سس مخصوص سالاد رو درست کنیم. همه مواد رو داخل ظرف بریز. ماست یونانی چکیده یا پرچرب میتونی استفاده کنی، سس مایونز، سس خردل، آب انار، فلفل سیاه یا سفید، نمک، نعنا خشک، روغن زیتون و آب لیمو ترش تازه. تمام اندازه های دقیق رو هم تو کپشن برات نوشتم. همه موادی رو که داخل ظرف ریختی خوب با هم مخلوط کن تا صاف و یک دست بشه. سست آماده است. حالا میتونی بقیه کارا رو انجام بدی. تابه رو روی حرارت بذار. تابه که داغ شد یه قاشق روغن زیتون بهش اضافه کن. کلم ها رو بریز داخلش، بذار تا یه مقدار سبک بشه. لازم نیست تفتش بدی، فقط میخوایم یه مقدار سبک و نرم بشه. بعد هویج رو بهش اضافه کن. هویج ها رو هم که بهش اضافه کردی دوباره به همون حالت یه مقدار هم بذار تا کمی نرم بشه. همونطور که گفتم نیاز نیست زیاد بمونه، در حدی که نرم بشه کافیه. در نهایت کمی نمک بهش اضافه کن، مخلوطش کن و بعد شعله رو خاموش کن و بذار کنار تا خنک بشه. دیگه وقتشه که همه مواد آماده رو با هم مخلوط کنیم. یه ظرف مناسب انتخاب کن، هویج و کلم رو داخلش بریز، لبو رو بهش اضافه کن، بعد ذرت، انار دون شده رو هم بریز، گردوی خورد شده و پیازچه و شوید رو هم اضافه کن. حالا سس خوشمزه‌ای رو که آماده کرده بودی بهش اضافه کن و خوب مخلوطش کن تا همه رنگ‌ها و طعم‌ها با هم ترکیب بشن و به خورد هم برن. وقتی کامل مخلوط شد سالادو بذار داخل یخچال یه ساعت بمونه استراحت کنه. بعد میتونی سروش کنی. این سالاد علاوه بر طعم خوبش ظاهر خیلی زیبایی هم داره. بریم سراغ جذاب ترین قسمت کارمون. من چون این سالاد رو برای شب یلدا درست کردم، بعد که آماده شد یک کدو حلوایی رو نصف کردم، سالاد رو داخلش ریختم. نگاه کن چقدر جذاب و دیدنی شد. رنگای وسط کدو مثل یه تابلوی نقاشی میدرخشه. اینجوری سالادت نه تنها خوشمزه است بلکه روی میز شب یلدا هم واقعا چشما رو خیره میکنه. حالا به هم بگو شما سالادتو برای شب یلدا با چه تزیین خاص و خلاقانه‌ای سرو میکنی؟ حتما تو کامنت ها برام بنویس و لایک و سابسکرایب هم یادت نره.